بریم آپدیت. آپدیت هم شبیه به همونه دیگه، حالا زیاد فرق خاصی نخواهد داشت و ما یه دونه در واقع ادیت داریم، یه فرم داریم به نام ادیت و اینجا میذاریم به نام ادیت، دقیقا نوشتیم تیم. خب ادیت تیم رو میذاریم و میاد اینجا یه ادیت مثلا پارلکس داریم، یه کنترل ای کنترل سی، اصلا نیاز نیست ادیت تیم دقیقا شبیه به کرییت تیمه، کنترل ای کنترل سی و کنترل ای کنترل بی. خب فقط یه مقداری رو اینجا در واقع اینا که اوکی هم مشکل نداره، اینجا باید اطلاعات رو بر حسب آیدی بخونید. اگه اشتباه نکنم در واقع تو شما باید یه آیدی بگیرید که از طریق داره گت خواهد بود مقدار آیدی و شما این رو حتما عددیش خواهید کرد اینت ول و اینجا قرار میگیره و در نتیجه select یا ریزالت هم بد نیست یا تیم و اینجا برمیگردیم میگیم select در واقع پای آیدی تیم و آیدی رو بهش میدیم و یه ورقام ریز اینجا میزنیم و رفرش. فقط قبلش حواستون باشه شو تیمتون ببینید رو کدوم صفحه داره اشاره میکنه، ادیت تیم، درسته؟ ادیت تیم. خب الان داره درست انجام میشه و یه رفرش که بکنید ببینید که در صفحه ادیت تیم خواهد رفت و اینجا ادیت تیم اومد. فقط اطلاعات رو براش در واقع قرار بدید دیگه. حالا مثلا اینجا توی این قضیه فور اینجا پلیس هولدر نداره، پلیس هولدر نیست و ولیوه و ولیو کنم میشه PHP اکو دالر آیتم بود یا دالر تیم مقدار فول نیم و به این شکل و ولیو رو اینجا قرار میدیم. کنترل سی و دسکریپشن کنترل بی. فقط حواستون باشه که ایشون ولیو نخواهد چون تکست اریاست. بعدی ایمیج یه آی ام جی بذارید حالا مثلا نشون بده hp اکو یو آر ال مقدار administrator admin ایمیج اگه اشتباه نکنم و تیم و در نهایت PHP اکو دالر تیم مقدار ایمیج لیتس 50 دیتم 50. خب میزنیم و همه چی به زیبایی تمام. فقط اینجا حواستون باشه فقط این پاک میادم. خب این میشه دسکریپشن، حواستون باشه دسکریپشن میزنید و به همه زیبایی قرار میشه. خب این رو هم من اینجا درستش بکنم و این صفحه اولیتون در واقع اینجا هستش. و این نکته رو حواستون باشه قرار هستش که ما تو صفحه تیم در واقع مقدار داشته باشیم به نام update.php و این صفحه رو در واقع کجا میفرستیمش update و اینا هم که همانش هستش که چون عکس ممکنه خالی رو در واقع پر بره و میایم اینجا تو حالا پارالاکس قسمت آپدیتش اینا رو من یک کپی میگیرم و میخوام دونه دونه استفاده بکنم. خب کانفیگ رو میخوایم، لوگین رو میخوایم، اسلوگان نیست، فول نیمه اگه اشتباه نکنم فول نیمش هم به این شکل. بله مقدار بعدیش دیسکریپشن درسته و داپلیکیت میگه که داپلیکیت داره، حالا درستش میکنیم نیم داپلیکیت چی؟ خب دسکریپشن مساوی ازش بالا پست دسکریپشن که میرسه به اینجا اوکیه و مقدار آیدی رو
فرستادیم، ایمیج رو هم که داریم. نیم دیسکریپشن ولی پلیس هولدر رو نداریم. خب تو ایمیج یه اینپوت تایپ هیدن و نیم آیدی و ولیو دلار آیتم مقدار آیدی رو حتما میفرستیم. تمام. و اون طرف چیکار میکنید؟ همه اینا رو فعلا کامنت میکنید و یه وردامپه چیکار میکنید؟ بله full name description و آیدی و دالر ایمیج رو تایید. ببینیم آیا میرسه یا خیر. میزنیم و خب این خالیه دیگه، این عکسه، به خاطر همین اتفاق داره میفته. داره میگه undefined variable item. خب این تو رجامینه درسته، این مقدارم درسته، این آیدی نرسیده انگار. ببینیم چیه مسئله. داره پوست آیدی ایمیج نه فکر کنم واسه همون ایمیج هست، اشتباه دارم میکنم. بزنم نیمش آیدیه درسته، آیتم آیدی اسمش آیتم نیست. خب اشتباه میزنیم و الان درست میشه. نه خب این نیورد از این برای و میزنیم و اینجا اینم به این شکل. خب من این رو میتونم در واقع عددیش بکنم دیگه، کاری هم ندارم. چه تابعی این و این از این براتون انجام شد. خب گردش عددی و اینم که ایمیجی که هنوز هست. خب ما سلکت پارالکس آیدی داریم اینجا. ما اینجا چی باید داشته باشیم؟ بله سلکت آیدی تی. خب الان شما میتونید وردام بگیرید دالر چی رو یه F5 میذاریم، این اطلاعات رو همه رو کشید. خب شما باید عکس رو بهش چیکار بکنید؟ پاس بدید. اینا آپلود کاندیشن ایمیج نیم رو در واقع باید بهش پاس بدید. این دیگه میشه پارالکس، میشه دیگه چی؟ تیم. این است. آیتم رو بهش پاس بدید و ایمیج رو هم بهش چیکار میکنید؟ پاس بدید. ایمیج که اینه درسته؟ ایمیج اینه، یعنی یه آرای است. آیتم رو هم که من باید بهش پاس بدم که یادتون باشه توی کانفیگ، تو کاندیشن، اینجا تو کاندیشن این هاشش که آیتم رو میگیره. داره میگه که ببین اگر ایمیج نیمی که داره میاد اون سمت در واقع آرای است، اگر خالی بود بیا آیتم ایمیجش رو بکش بیرون، در واقع مقدار عکسش رو الان یه آرای اسم نام آیتم ایمیجش رو بکش بیرون، اسمش ایمیجه، بکشش بیرون بریز تو ایمیج نیم ریترن کن. اگه هم نبود بیا برو ایمیج دیلیت کن، در واقع آیتم ایمیج رو بزن، این رو بزن و فولدرش چی بود؟ باریکلا من دارم میگم تیم. ببین قشنگ یه حالت ساختار یافته رو نوشتیم و اینم ایمیج و فولدر رو بهش پاس میدیم. این ایمیج رو میزنیم و میره در واقع این ایمیج جدید اگر اینجا قرار بگیره میره آپلود میکنه. قبلی هم پاک کنم خوب نوشته باشه، انصافا این کار رو تمیزی کردیم دیگه. خب و اینجا باید عملیات آپدیت، بله باید بنویسید، این رو لود میکنید و مینویسید، میاد اینجا میگید که انتها فانکشن آپدیت تیم چیا داره؟ full name description و ایمیج بود و بعدیشم full name description و ایمیج و آیدی و همین هستش دیگه. دالر کانون کانکت دیتابیس و MySQL کوئری دالر کانون آپدیت و اسمش بود تیم و ست و دونه دونه از اول ایمیج توی دالر ایمیج و مقدار
سوم هستش ایمیج. خودش داره بهتون میگه دیگه، خودتون یادتونم بره مثل این صحنه بزرگوار اتفاق میفته. و در نهایت شو تیم، همین رو عوض میکنی و تیم بابا جان خب میزنید و به این شکل زیبا که میبینید خیلی شیک و روون خراب کرده. ببینم چشه درستش میکنم، اصلا نگران نباشید. مثلا ما ساخته شدیم که خرابی رو درست کنیم. یک رو من میزنم که اونامه تغییر میکنه یا خیر یه عکس دیگه میزنم سابمیت رو میزنم و به همین زیبایی که میبینید اینجا اعمال شد و عکس هاست که این اتفاق براش نمیفته ولی اتفاقی میفته اینجا، اتفاق ناگوار. بریم آپدیت رو بزنیم، یکی پی اچ پی رو بزنیم. بله چه زیبا عکس رو داره میاد اینجا ولی اطلاعاتش درست قرار نمیگیره و بنده از این سوتی های قدر دادم و ایشون ایمیج و ایمیج نیم خواهد و روح و روانمون به این زیبایی شفا یافت. یعنی واقعا خب اشکال نداره و به همین زیبایی الان داره کار خودش رو انجام میده و این همه اینجا عکس قرار گرفت. حالا کاری نداره، حالا نداره، اینا دیگه اتفاقاتی هستش که میفته و اینجا میزنیم و میبینید که اوکی هستش. سوتی بود دیگه، حالا سوتی هایی هستش دوستان میدن ما هم میدیم و اینجا چرا 3 تا نقطه داره قرار میگیره؟ چند تاست مگه بسیار آها ببینیم مشکل چیه؟ چون فاصله داره میفته بینش. خب بزنم اینا رو خب الان سابمیت رو میزنم و به همین زیبایی داره اتفاق میفته. نمیشد اینتر زدم یه اتفاقی افتاده بود اینجا که این شکل شد. خب اینم آپدیتش. بریم تو صفحه اعمال بکنیم و داینامیکش بکنیم بره.